خبرهای تاجیکستان و جهان را از استودیوی مرکزی رادیوی آزادی پیشنهاد میکنیم. امروز 20 ایون است و در برنامه این موضوع را داریم. امسال دهها مسلمانی از 40 ساله جوان تاجیک نتوانستند خود را برای ادای مراسم حج ثبت نام کنند. فعالان دوشنبه به خاطر حمایت از جانوران بی‌صاحب به عنوان شهردار رستم امامعلی مراجعتنامه ارسال کردند. اونا حلقه‌ای که با حلقه سگا گذاشته در آنجا میقپن و نگهداری میکنن. و خوش آمدید به دکان گفته مرده که مؤلفش را در سراسر جمهوری مشهور کرده است. مقامات تاجیکستان میگویند 5 محبوس تاجیک محکوم به قتل در زندانهای چین میتوانند از اعدام رها شوند به شرطی که حکم قتل آنها تا 19 ایول زمان تطبیق شرطنامه مبادله محکوم شده ها به اجرا ندارد. شرطنامه سال 2014 به تصویب رسید ولی سند نهایی را دیروز سفیر تاجیکستان در چین پرویز دولتزاده و معاون وزیر کارهای خارجی چین امضا کردند. تبادل محکوم شده های تاجیکستان و چین در حالی است که در اوایل ماه روان پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان با سی جین پین پرزیدنت چین در آستانه توسعه همکاری های میان دو کشور را بررسی نمودند. فعلا 15 نفر شهروندان تاجیکستان در زندان های چین قرار دارند. حسن یوسفوی 51 ساله یک تن از زندانیان تاجیک را سال گذشته در چین با جرم قاچاق مواد مخدر اعدام کردند. دهها شهروند تاجیکستان که سینشان به 40 نرسیده است امسال نتوانستند خود را برای ادای حج ثبت نام کنند. بنا به یک قراری حکومت که مورد اجرا قرار دارد تنها افرادی از 40 ساله بالا حق ادای حج را به دست آوردند. منابع کمیته دین، تنظیم عنعنه و جشن مراسم های ملی تاجیکستان گفتند که این تصمیم خیلی بر وقت از طرف حکومت گرفته شده حالا مورد اجرا قرار گرفته است. سال 2010 مقامات گفته بودند که حج تنها به ساکنان از 18 تا 80 ساله اجازت است. بعداً در سال 2015 این رقم را تا 35 بالا بردند. همکنون تنها افرادی از 40 ساله بالا حق ادای حج را دارند. هر سال از تاجیکستان بیش از 6000 نفر به زیارت خانه خدا می روند. تاجیکستان امسال 20مین سالگرد امضای سازشنامه صلح و رضایت ملی را تجلیل می کند که به جنگ خونین و خرابی‌آور شهروندی خاتمه داد. حالا باری دیگر در یک لفظه مخصوص نگاهی می اندازیم به جنگ و صلح تاجیکان که از کجا شروع شد و تا به کجا کشید. 20 سال پیش پایتخت تاجیکستان میدان جنگ بود. نیروهای طرفدار دولت شهر را از مخالفین گرفتند. جنگ داخلی 5 سال دوام کرد و 100,000 نفر را به هلاکت رساند. بیش از 1 میلیون نفر بیخانه و جای شدند. حالت بسیار مشکلی بود، حالت ناگواری بود که واقعا نیروهای گوناگون رو بروی حمله افتادند و طبیعی است که بین اونها تیرپرانی و کشتار و قتل و هر گونه حادثه های جنگی روی میداد. اصلا مناقشه ماه می سال 1992 آغاز یافت. مخالفین اسلامی استعفای پرزیدنت تاجیکستان را طلب کردند. پرزیدنت کمونیست به استعفا مجبور شد. وزیران و وکیلان از پایتخت گریختند و در خوجند جمع شدند. در خوجند امامعلی رحمانوف رهبر نوی کشور انتخاب گردید. همه همین جنگجوها برای کرسی هستند و برای چی دیگر به 3 سال ما همین راه دیده شد تنها برای کرسی برای لطفا. در جنگ های پراکنده 25,000 سرباز روسیه از رحمانوف حمایت میکردند. شماره قربانی ها هم از طرف آشوبگران هم از سوی نیروهای رو به حکومت زیاد بود. مردم آسایشته نیز زیاد قربانی داد. مردک خدمت در هم در خونم نگون استربان بستن بچه من در همه پوشت خپیدن فستان پوش شکستن و دندونش لطکن شکستن و میونش شکستن همون که مرد است. سال 1994 در انتخاباتی که از سوی مخالفین بایکات شد امامعلی رحمانوف پرزیدنت تاجیکستان انتخاب گردیده سرقانون نو به تصویب رسید.
هرچند شکایت ها در مورد زیاد بودن تقلب در انتخابات جای داشت. Конституция Республики Таджикистан. И притом Конституция из бывших республик принята в таком сложнейшем обстановке референдумом. Это самые демократичные выборы. ماه دکبر سال 1996 جانب‌های درگیر تاجیک در مسئله تشکیل کمیسیه مصالحه ملی به موافقت رسیدند. بعد 6 ماه سازش صلح را به امضا رساندند. جنگ شهروندی تاجیکستان خاتمه یافت. سال 2015 هم یگانه حزب مخالفین منع شد. این لوحه اجتماعی رو شما میتوانید در سامانه ما www.ozodi.org و ozodi ویدیو یوتیوب تماشا کنید. همچنین تا روز 27 ایون همه روزه گزارش‌های نوی مربوط به این موضوع در وبسایت بخش توجیکی رادیو آزادی گذاشته می شود. رو می‌آوریم به موضوع دیگر. یک گروه از فعالان و ساکنان شهر دوشنبه به خاطر حمایت از جانوران بی‌صاحب به عنوان شهردار رستم امامعلی مراجعتنامه ارسال کردند. ضمناً این مراجعتنامه در اساس گزارش خبرنگاران رادیو آزادی نوشته شده است که از کشته شدن بیش از 300 سگ بی‌صاحب و بیمار در یک ماه اخیر قصه می‌کرد. حالا این گزارش رو پیشنهاد شما می‌کنیم. در این چاهای پرتابگاه شهر دوشنبه سگ‌های به گفته مسئولین بی‌صاحب و بیمار را می‌پرتایند. 365 دونه سگ. سمندر هر صبح سگ‌ها را قبول می‌کند. در یک ماه اخیر 365 سگ را آوردند. اکثرا به گفته سمندر جسد سگ‌ها را می‌آورند. ما قید می‌کنیم نوباداری بلو را زنگ می‌زنیم در چی پرتوی بلو اونجا یاماها هستند در یاماها پرتش می‌کنیم. عادتاً زنده می‌بیارن سگ‌ها؟ نه سگ‌ها را می‌پرونن بعد می‌آورن. در آن بسشون جای پروندن دارن در همونجا می‌پرونن بعد می‌آورن. مسئولیت جمع‌آوری سگ‌های بی‌صاحب و بیمار از خیابان‌های شهر و مؤسسه‌های استفاده بری راه‌های ناحیه‌های پایتخت برداشت دارند. آنها با جلب گروه شکارچیان از ساعت 3 شب تا 5 صبح در کوچه و خیابان‌های دوشنبه سگ‌ها را بازداشت می‌کنند. طبق قاعده سگان بازداشت شده تا 3 روز در نقطه‌های مخصوص نگهداری می‌شوند. نه جن نگهبانی سگ‌های حیوانات دایده به نظارت. اونا حلقه‌ای که با حلقه سگ‌ها داشته در آنجا و می‌کنن. می‌قپن و نگهداری می‌کنن. همین سگی که دهانبند نداشته باشد، اشنیک میگن گردنبند نداشته باشد و نداشته باشد، سگ دایده حساب می‌خورد. میان ساکنان بحث و نگرانی‌ها در رابطه با پروراندن سگ‌ها زیاد شده است. مسئولین در این رابطه صحبت نکردند، اما ساکنان میگویند خود شاهد مناسبت بی‌رحمانه با جانوران بودند. به اندیشه ما مناسبت انسان دوستانه با جانوران در تربیت نسل نو خیلی مهم است. ما می‌دانیم که تأسیس پناهگاه‌های اجتماعی برای جانوران آسان نیست، اما ما امیدواریم این پیشنهاد ما دستگیری می‌شود و ما با جلب اختیاریان از میان خوانندگان و دانشجویان این کار را خواهیم کرد. مسئولین میگویند حالا بجز از انتقال سگان و جانوران بی‌صاحب به پرتابگاه دیگر راه ندارند و اگر آنها را بیرون نبرند خطر حمله به انسانها و باعث افزایش بیماری‌های هاری می‌شود. اساساً کودکان برای چه کودکان؟ چون که بسیارتر کودکان به سگو نزدیک میشوند و او را دوستداری میکنند. بسیارتر و او کمتر معلومات درباره خوف سرایت این بیماری و دیگر بیماری رو دارند. این واکسن هستند که پولکی این زرپرمین هم دارد. خدمات سانیتاری و اپیدمیولوژی کشور در یک سال 12,000 حادثه حمله سگ‌ها به انسان‌ها را ثبت کرده است. در یک سال تا 15 نفر در پی گزیدن سگان می‌فوتند. به گفته متخصصان اکثراً در سر زدن چنین حادثه‌ها هم خود آدمان گناهکارند، چون در نگهبانی جانوران بی‌مسئولیتی می‌کنند. بدبختی در چی هست؟ مردم میروند از بازار خودشون برای بچه‌ها یک سگ بچه می‌خرند، می‌برند، یک روز بازی می‌کنند، 2 روز، لیکن سگ بازیچه نیست. و سگی که مود به خانه می‌بریم و به ترتیبی‌های زیاد می‌کند تا اومده هست. در به دل مردم میزنند، اونا بیرون میکنن از خانه، دفع میکنن، میپرتویند به کوچه. از همینجا افزایش سگای دایدو از همین است. از تولد شوی سگچه در بیرون نه، این
به نظر کم میرسد. مسئولین میگویند آنهایی که نگهداری جانوران را بر دوش میگیرند باید تمام قاعده های بی‌خطری نگهداری را رعایت کنند و سر وقت اعم کرده شود. شادمان یتیم، زرانگیز نوروزشاه، آزادی دوشنبه. برنامه ادامه میدیم. دیروز برای اولین بار خودمانی فرودگاه کابل 60 تن میوه و سبزوات و داروواری را توسط هواپیما به هندوستان فرستادند. مقامداران افغان میگویند همین طریق مال و کالای برابر به 5 میلیون دلار برای هوایی بدون عبور قلمرو پاکستان به هندوستان رفت و آمد خواهد کرد. در مراسم با تنتنه افتتاح خط سیر افغانستان و هندوستان پرزیدنت افغانستان اشرف غنی اشتراک داشت. امروز این کوریدور تنها به ذات خود مهم نیست. طریقی که کوریدور ایجاد شد طریقی است که باید سکتور خصوصی، دولت و متخصصین ما با هم کار کنیم که به صورت ضربتی و زنجیری ما مشکلات به فرصت بدل کنیم. شرکت‌های هندی اسنای بازگشت هواپیما مواد خام را برای کارخانه‌های افغانی و داروواری را برای مردم این کشور میبرند. برمیگردیم به تاجیکستان. تقریبا 3 سال پیش استفاده پای در همه یکی باره وکیل سابق را در نایه شمزین شاهین به قهرمان شبکه‌های اجتماعی و یوتیوب تبدیل داد. نواری نورالله اسلامов که تلاش داشت از مشکل همدیگانش و عاقبت‌های سیل حرف زند، بحث گرمی را به پا خیزانده بود. نورالله اسلامов میگوید این صحبت که سمت زندگیش را تغییر داده صف دوستان را بیشتر نمود، اکنون او را صاحب دکان تجارتی نیز کرد. مومن احمدی موضوع را ادامه می‌دهد. نو فهمیدم ما اصلا نورالله برگادری همه قشلاق دپتات همه قشلاق بودیم ما همه خیلی اودیسور شدیم خیلی چیشید همه خیلی نورد قل دیدیم نو موشید گفته مردک نورالله اسلامов ساکنی دهه پیستمزار ناحیه شمس‌الدین شاهین را نوار صحبتش در شبکه‌های اجتماعی معروف کرد. خوردنی مایدن کلونای ها گفته مردک خیلی انا خیلی تمام دو مون دیگه رفت ای بانوز گفته مردک دبوندای شکرانه پروردگار. این نوار از صحبت او با خبرنگار تلویزیون کلاب درباره پیامدهای آفت طبیعی ماه اپریل سال 2014 در این دهه بود. گفته مردک اینا رومون اله کردن گفته اینا با پلاتکا با چی تامین میکنن خیمه های نو تامین میکنن. گفته مردک ما از جمهوری تاجیکستان مینداریم که رمضان نصرالدین زاده خبرنگار تلویزیون کلاب این نوار را زمان ثبت کرد که نورالله اسلامov همچون وکیل دهه او را در محل آفت زده همراهی میکرد. اشاره کردیم که صحبت را شروع میکنیم و اکن نورالله وقتی که ما همین پلنگویی که به نظرش گذاشتیم سوال کردیم در نخست سوال سخن را از گفته مردک شروع کردن. 35 کیلو سپردیم. نورالله اسلامov کاربر فعال اینترنت نیست و از پخش نوار صحبتش دیر آگاه شد. همین چیزا مالکو چی کردن پرفتن اینترنت ما بعد یا پس گفتن که یه نمو در چی بروماده عید شنبه عیدگیر اومد که نمیته چی اومد. گفته مردک حالا نام مغازه است که صاحبش نورالله اسلامov است. در میان رهگذران که گاه گاه به مغازه او سر میزنند منصبداران و چهره‌های شناخته نیز هستند. پالیچکو ای اوزوری کورون امجا گفتن که مغازین اله کردیم ما گفتیم که هم مغازین خونمون مغازین نو کردیم گفتن که ما همه خیلی شیور مینویسیم گفته مردم ملول نمیشه ما گفتم قربان شما میشم که همین نومی ما را شما بشرط برداشتنی باشین من بردم بچسبونم. نورالله اسلامov را حالا همه با اسم گفته مردک صدا می کنند. جای نامش شنیدن گفته مردک او را آزرده خاطر نمی کند. برعکس او از عباره‌ای که او را به یک چهره شناخته در شبکه‌های اجتماعی تبدیل داد استقبال می کند. و مقامات حفظی حقوق در چارچوب تفتیش قضیه کارمندان سابق آژانس ضد فساد یک مقامدار دیگر را بازداشت کردند. قاسم سعیدزاده سردار سابق یکی از ریاست‌های آژانسی این نهاد به گرفتن پولت در حجم مخصوصا کلان متهم می شود. با این خبر برنامه امروز را انجام میدیم ولی شما میتوانید مطالب بیشتر از این را از سامانه بخش تاجیکی رادیو آزادی پیدا کنید www.azadi.org. صفحه های ویژه ما در شبکه‌های اجتماعی در خدمت شماست. کانال آزادی ویدیو در یوتیوب نیست. ما فردا شما را در همین وقت انتظاریم. خدا نگهداری حرکت.